خوش اومدید. متاسفانه و همچنان که پیش بینی میشد، تعطیلات نوروزی باعث موج جدید همگیری کرونا در کشور شده و تعداد جان باختگان هم بار دیگر سررقمی شده. حالا با توجه به سرعت کند واکسیناسیون در ایران، آیا نهادهای مسئول ایمنی گروهی یا گله‌ای رو تعقیب میکنن آقای کاظم‌عطاری؟ اون تئوری ایمنی گله‌ای در مورد کرونا یه چیز مردود و طرد شده هست. در اوایل که هنوز صحبت واکسیناسیون نبود، برخی از کشورها به صورت محدود اون رو امتحان کردن و بلافاصله وقتی نتایج خیلی وحشتناک اون رو دیدن قطعش کردن. در ایران چیزی که ما الان شاهد هستیم یک رها شدگی، بی برنامگی مطلق و نداشتن راهکار برای مقابله با این بیماری هست. اون چیزی که داریم میبینیم رفتن به سمت ایمنی جمعی نیست. ایمنی جمعی در مورد کرونا مثال خیلی روشنش رو میتونیم ما الان کشور اسرائیل رو مثال بزنیم که وقتی حدود 80% مردمش واکسینه شدن، ویروس دیگه در اون کشور گردش نمیکنه و اون 20% باقی مونده هم تقریبا ایمن هستن و این ایمنی جمعی است. یا مقدار دیگه در مقایسه میشه کشورهای دیگه مثل آمریکا یا بقیه رو مثال زد که به اون سمت پیش میرن. ایمنی گله‌ای در مورد بیماری‌هایی هست که ما میتونیم باهاش مقابله خوب و مطمئنی داشته باشیم با واکسیناسیون. اگر رها بکنیم که افراد خودشون بیمار بشن و هر کسی تونست جون سالم به در ببره، این ایمنی گله‌ای هست که در موجودات غیر هوشمند به جز انسان در جوامع حیوانات دیگه یا در جوامع موجودات غیر هوشمند جریان داره. در مورد انسان ما باید هوشمندانه مراقبت بکنیم و ایمنی گله‌ای رو با روش‌های مراقبتی مثل واکسیناسیون ایجاد بکنیم، نه رها کردن مردم بدون برنامه و بدون هیچ آینده نگری. خب الان آماری که وزارت بهداشت و درمان داده از رشد سریع تعداد مبتلایان در 30 استان کشور خبر داده. چقدر این وضع قابل کنترله و شما چه توصیه هایی دارید برای شهروندانی که مجبورن فردا سر کار برن؟ خب این وضعیت قابل کنترل بود زمانی که هشدارها در اسفند ماه داده میشد توسط کارشناسان، اما دولت و مسئولین بدون نگرانی و بدون حتی هیچ برنامه، هیچ راهکار، هیچ توضیحی سعی کردن مردم رو هل بدن به سمت این ابتلا. مشکلات متعددی که ایجاد شد، برنامه هایی که در اسفند ماه بود و همچنین مسافرت های نوروزی، نتیجهش رو الان داریم میبینیم. پس نباید امید به این بست که دولت بتونه راهکار یا بخواد راهکاری ارائه بده. نمونش هم نامه پر از عجز و ناله امروز وزارت وزیر بهداشت بود که بدون اینکه هیچ راهکاری در واقع ارائه بده، فقط ایشون اومد ناله کرد. این نشون میده که پس نباید امید به این مسئله بست. و در نتیجه من برمیگردم به قسمت دوم سوال جناب علی در مورد این که مردم چه باید بکنن. واقعا باید در این موقعیت خودشون رو حفظ بکنن. کسانی که مجبور هستن از خونه خارج بشن، حتی المقدور رفت آمدهاشون رو در ساعات خلوتتر انجام بدن. در محیط‌های خارج از خونه حتما ماسک بزنن و حتی المقدور ماسک دولایه استفاده بکنن. خریدهای غیر ضروری، حضور در مکان‌های شلوغ، مکان‌های سربسته، فروش ها رو محدود بکنن. شاید بشه از این موج هم با تلفات کمتری عبور بکنیم و بتونیم هزینه جانی و مالی و همچنین انسانی این مسئله رو کمتر بکنیم.